السلام علیکم دوستا، هم یکچند دیره است که قوما از خارج میاد ترس مخراست خاطری همو نشانی انگوठी خونه از خاطری فینگر پرینت دیگه از اولم زیاد معلومات داده دوستا. یک دفعه دیگه ما شما رو میگم که از او ترس نخرین. یکو کس کی سه نیشنالیتی داره، 4 نیشنالیتی داره، در یکو کس دیگه چی کار نه. ما درون 20 نیشنالیتی دارم، تور چی کار دیگه. لیکن میره مطلب میره خالی بری معلومات شما. لیکن اصل قضیه که اینا فینگر پرینت که میگره اینا توغ منه که گو آدم خراب در کشور داخل نشده دیگه. این گواه دو بالکل دروغه که از فلانی چیز گرفته یا شخص گرفته. همین گواه هیچ باور نکن. خب بالکل شهر علی باین هم میتونین خانه باین بالکل بگیره 100 دفعه بگیره، در افتون میگیره، در دوم میگیره دیگه. این مشکل نیه. اونا توغ منه که میگو تخریب کاری گو آدم خطرناک خونیه که بلده ملک از مخاطره داشته باشه دیگه. امیر دوستا مر گفته بود ما از خاطرم زنا امیر ویدیوی مختصر جور کردم که از او ترس نخرین. خدا تمام شما رو نگاه کنه باین قد خانوار خمیلاوشن عید ماین در محرم ماین هر قد که ماین شیر لی باین اگر هم ده میتونین باین بازی هاشم که ویزا نمیده و ولد کنه